ندیدی مهمون اینجا اومده؟ براشون چای بیار. واسه نهارم آماده باش. به روی چشم خانم جان. عمه، آبجیم کجاست؟ حتما توی اتاقشه دیگه. جلوی آینه نشسته و داره آرایش میکنه. برو یه ذره نصیحتش کن. باشه. بیبی حالا اون دختر کجاست؟ میخوای احوال پرسیش بری؟ داداش جهانزیب اونو دیده؟ کیو؟ اون عروسی که به عنوان خونبها آوردین. شنیدم خیلی خوشگله. بذار ببینه به من چه؟ چی؟ این چه حرفیه میزنی آبجی؟ صورتشو سیاه میکنه و میچرخه. چرا؟ چون من بهش گفتم که اگه صورتت اینطوری نباشه زندگی تو جهنم میکنم. آبجی من چی شده؟ چرا اینقدر آروم و ساکتی؟ هیچی، چیزی نشده. تا 1-2 هفته دیگه شازیب میاد. اما سر ختم اورنگزیب چرا نیومده بود؟ عمه بهش گفت نیاد. امتحانش شروع شده بود. اگه میومد امتحانش از دست میداد. خیلی زن محکمیه. اصلا به نظر نمیرسه که پسرش جوون مرد شده. باید محکم باشه، وگرنه اینجوری نمیتونه همچین جایی رو اداره کنه. بیا داخل. اینهاش ببینش. به نظرت این خوشگله؟ مگه کسی بهت ادب یاد نداده که چطوری از مهمون پذیرایی کنن؟ یالا معذرت بخواه. چرا به من زل زدی؟ گفتم معذرت بخواه. معذرت میخوام. گم شو، قیافه نفستو نبینم. الکی بیچاره رو دعوا کردی. اون که اصلا تقصیری نداشت. دعواش نمی کردم رو سرم سوار می شد. ای خیلی وقته که داشتم نگات میکردم. خیلی خوشگلی، خیلی خوشگلی دختر. دستمو ول کن. این چیه؟ چرا رنگ پوست دستت با پوست صورتت فرق میکنه؟ گفتم دستمو ول کن. اینجا چه خبره؟ دیدی که این دختر الان ناموس این خون است. خجالت نمیکشی این رفتار رو باهاش میکنی؟ تو زمان عقد خجالت کشیدی؟ با من درست صحبت کن. من شوهر خواهر تو هم. واسه خواهرم هوا آوردی. میخوای درست حرف بزنم؟ من فقط به تصمیمات شورا عمل کردم. مثل تو از تصمیمات شورا سرباز نکردم. شورا تصمیم گرفته بود اون خون بها بشه، اما تصمیم نگرفته بودن تو باش عقد کنی. برای من صداتو نبر بالا. کاری هم نکن که این دختر عضو اصلی این خانواده بکنم. دفعه بعدیم نمیخوام ببینم که نزدیکش شدی.
من نمیخوام که دوباره شورا جمع بشو برای تو تصمیم بگیره. صادق، ماشین رو روشن کن. برادر زنم میخواد از اینجا بره. جهانزی به داداشم چی گفت؟ تهدید کرد که اگه نزدیک اون دختر بشه واسش خیلی بد میشه. وجاهت چیزی نگفت؟ نه خیر خانم، اما خیلی عصبانی به نظر میرسید. زود رفت. برو صداش بزن. با خودم آوردمش، بیرون وایستاده. آسیه بیا. بگو ببینم مگه چه قیامتی شده بود که داداشم دست تو گرفته؟ بعدم تو سر و صدا رو انداختی ها؟ نه خیر زلیخا خانم، این حقو دارم که اگه یکی بخواد آبرومو ببره داد و فریاد کنم. کدوم آبروم؟ از چه آبرویی حرف میزنی ها؟ تو اینجا به عنوان خونبها اومدی، در ازای زنده موندن مبشر اومدی. تو هیچ ارزشی نداری، فهمیدی؟ اینجا بیشتر از تو اون مرغ گوسفندامونن که ارزش دارن. آسیه، های آسیه، جواب بده. بعد بیبی اومدم. باید برم پیش بیبی. گم شو. مامان صبونه رو حاضر کنه. مامان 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 خانم جان خانم جان خانم جان، صادق اومده. مامان مبشر خان فوت شده متاسفانه. دیگه خبری نبود که بهم بگی؟ خبر مهمی بود بیبی. به نظر میاد خیلی دلت برای اونا میسوزه، درسته؟ میگن واسه چند ساعتی آسیه رو بفرستین تا مادرش رو ببینه. شاید معنی خونبها رو فراموش کردی. آسیه برای اونا مرده و اونا هم برای آسیه. بازم اگه فکر میکنی واسه خاک کردن اون مشکلی وجود داره، پس جسدش رو میتونن از در بیرون بیارن. آسیه هم از داخل میتونه ببینه.
مامان در رو باز کنین لطفا. مامانمو میخوام. مامانمو میخوام. مامان من از اینجا ببر. مامان من نمیتونم اینجا بمونم. مامان عزیزم. مامان چرا منو ول کردی؟ مامان من از اینجا ببر. مامان خواهش میکنم. مامان چرا منو تنها گذاشتی؟ مامان دیگه نمیتونم. مامان خواهش میکنم. مامان خواهش میکنم. نه مامان جون. مامان عزیزم. مامانمو نبرید. مامان خواهش میکنم. مامان مامان من عزیز دلم. مامان کجا رفتی؟ من بدون تو چی کار کنم؟ بهت گفته بودم. گفته بودم اینجا قفسه. قفس. اینجا زنده ارزشی نداره. اونی که میمیره اینا اونو میگیرن و دورش میندازن. مامان من دورش میندازن. تو چرا گریه میکنی؟ مامانم گریه نکن. فایده ای نداره ها. نداره. ساکت باش. ساکت. اینا بعد تو رو میکشن و دورت میندازن. هیچکی گریه نمیکنه. هیچکی برات اشک نمیریزه. تو میخوای تو میخوای مامانتو از نزدیک ببینی؟ آره واقعا همچین چیزی رو میخوای؟ مامان میخوای ببینی نه؟ آره پس یه کاری کن. این قفس رو بشکن و فرار کن. از اینجا فرار کن. یه لقمه بخور. مامان من مرد خاله. مامان من مرد. گریه نکن دخترم. همه یه روزی میمیرن. مامانم منو ول کرد و رفت. میدونی اون منو خیلی دوست داشت. گریه نکن. دوباره قصد فرار نکن، وگرنه اینا
زنده دفنت میکنن، مثل شوهر ناز بیبی. شوهر آبجیناز؟ آره، برای آبجیناز چه اتفاقی افتاده؟ ناز خانم هنوز ازدواج نکرده بود. نمیخواستن عروسش کنن، چون همه مال و اموالش از یکی دیگه میشد. رفته رفته همینطور میگذشت تا اینکه ناز خانم عاشق یکی شد و باهاش ازدواج کرد. بعدش چی؟ شوهر ناز خانم رو کشتن، یه جایی دفنش کردن که هنوزم کسی نمیدونه کجاست. غذاتو بخور دیگه. دیشب به آسیه چی گفتی ها؟ معذرت میخوام، اشتباه کردم. من واسه این گفتم که اون بترسه که دوباره اشتباه نکنه. معذرت میخوام. خیلی دلسوزش شدی. و تو چی فکر کردی؟ تو هر کاری کنی ما ازش باخبر نمیشیم؟ معذرت میخوام خانم، ببخشید. تو رو خدا ببخشید. کی گذاشت آسیه سمت در بره؟ تو گذاشتی؟ ببخشید خانم. خفه شو. تنبیه که میشی. شیما بیا جلو. زود باش برام برقص دختر. خیلی وقته که نتونستم شاد باشم. کوثر؟ بله خانم جان. آهنگ بخون ببینم. عروسی نیست که اینجوری داری خجالت میکشی. یالا بخون ببینم. زلیخا تو به کوثر بگو حرف تو رو قبول میکنه. نشنیدی همه چی داره میگه؟ نه چشم خانم جان. امشب شب مهتابه، حبیبم رو میخوام، حبیبم اگر خوابه نکنه باید بهت اصرار کنم ها؟ میخوام. خواب است و بیدارش کنید، مست است و هوشیارش کنید. گویید فلونی اومده، اون یار جونی اومده حالشو احوالشو، سیاه مویشو سپید رویشو. ادامه بده. ببیند برود. امشب شب مهتابه، حبیبم رو میخوام، حبیبم اگر خوابه طبیبم رو میخوام. خواب است و بیدارش کنید، مست است و هوشیارش کنید. گویید فلونی.
مامان زن داداش داداش خانم آقا کوچیک اومدن. شاهزیب اومده؟ اگه شوخی کرده باشی تو رو تیکه تیکه میکنم و جلوی سگا میندازم. قسم میخورم خانم، من خودم دیدم. پسرم شاهزیب اومده، پسر عزیزم اومده. گوش کن. بله خانم. به سکینه بگو امروز اونو غذا درست کنه. بله. به شریفم بگو شیر تازه گرم کنه و براش بیاره، توشم هل بندازه. شاهزیب اصلا از بوی شیر تازه خوشش نمیاد. چشم خانم. حرفمو کامل بشنو و برو. به غلام رسول بگو شهر بره و کیک و شیرینی بیاره. در ضمن بهش بگو سریعتر راه بیفته. چشم خانم. چشمم روشن. آرا دیگه نیست، داداش دیگه نیست پسرم. تو چرا توی حیاط دست رو تو شستی ها؟ چرا؟ چی شده خاله؟ وای آقا جان تو رو دید، سیاهی صورتت هم شستی. خب چی کار میکردم خاله؟ چشمام خیلی میسوخت. خاله شیما، اونی که از شهر اومده، من با اون عقد کردم. دیوونه شدی؟ دیگه این حرفو نزن دختر. اون آقا شاهزیبه، پسر کوچیک این خانواده، تو شهر درس میخونه. آقا جهان بزرگ است که همسرشم زلیخاست. این یعنی من
به عنوان هوای زلیخا خانم اینجا؟ تو به عنوان هوای کسی نه، بلکه به عنوان خونبها اومدی. چرا اینو فراموش میکنی؟ اما خاله، منو عقد کردن مگه نه؟ مغز منو نخور، با هم خیلی میسوزه. منو ببخش، به خاطر من این اتفاق برات افتاد. نه خیر دخترم، اون زخمی که توی تقدیر آدم باشه ازش نمیشه فرار کرد. تو هم دیگه امیدوار نباش عزیزم. اگه امیدوار بشی دلت میشکنه. اگه دلت بشکنه زندگی سخت میشه. شاید تو تقدیر اورانگ همین بوده که بمیره. خیلی بیخیال بود. من همیشه بهش نصیحت میکردم که اورانگ به خودت بیا، از عقلت کار بگیر، اما هیچ وقت گوش نمیکرد. دیگه مرد و منو تنها گذاشت. اونو مبشر کشت مگه نه؟ چی میخوری؟ میخوای به سکینه بگم برات قیمه درست کنه؟ دست پختش خوشمزه است. ازتون یه سوال پرسیدم. تو توی این کار دخالت نکن. اینا اصلا کار تو نیست. تو درس بخون، تحصیل کن، باید آدم بزرگی بشی. اما بیبی بهت گفتم دخالت نکن، وگرنه دیگه تکرار نمی کنم. برات بلیط میگیرم و دوباره میفرستمت. یالا دست و روتو بشور، یه خورده استراحت کن، بعدم همه با هم شام میخوریم. آفرین، برو. پیداش نمی کنی؟ کیو؟ همون چه نسبتی باهات داره؟ زن دومت. اون زن دوم من نیست. من که عمدن نرفتم ببینمش.
همینجوری چشمم بهش خورد. الان به اتاقت بفرستمش؟ میخوای یه دل سیر ببینیش؟ که دیگه دنبالش نکردی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ که اینطور؟ پس از پشت پنجره دنبال کی میگشتی؟ شیما که بیرون نیست. بس کن دختر، یه نگاه خدا هم میبخشه. آره، چون اون خداست، ارحم الراحمینه. ولی من زنتم، من که نمیبخشم. همونطور که خداوند واسه عبادتش شریک دوست نداره، همونطور زنم اصلا واسه عشق شریک دوست نداره. اون روز چی گفته بودی؟ سینه سپر کردی که حتی اگه نگاه هم بهش بندازم پس تو هر تنبیهی بگی قبول دارم. خب خودت به تنبیهت فکر میکنی یا من بهت بگم؟ داری شوخی میکنی دیگه. نه خیر، شوخی نمیکنم. خیلی خوب، بگو چه تنبیهی؟ برو، بخشیدمت، وضعیتت نمیکنه. نه عزیزم، بگو چه تنبیهی؟ گفتم که این بار بخشیدمت، اما دفعه بعد نه. از مرگ مامانت خیلی ناراحت شدم. هممون بالاخره یه روزی میمیریم. تو، من، همه. اما راستشو بخوای از این خیلی ناراحت شدم که تو نتونستی صورت مامانتو ببینی. برو، صورتتو بشور. من دارم میگم. برو، آفرین. این کیه؟ عروس آقا به عنوان خونبها اومده. به عنوان خونبها اومده؟ بله آقا. چاییتون آقا. بذارش. بله. کیه؟ مونا اومده. مونا از مدرسه برگشته. آره
تو مونا رو از مدرسه آوردی؟ نه خیر نیاورده. مبشر مونا کی میاد؟ میاد، تو برو داخل. من میرم برای مونا غذای مورد علاقه‌ش رو بپزم. دیشب گفته بود. مامان کجا رفته ها؟ باید واسه مامان ناهار ببرم. حتما مامان رفته مدرسه دنبال مونا. آره هر وقت اومدن پس هر دوتاشون رو پیش من بفرست. باشه میفرستم، تو برو داخل به آشپزی. تو هم ناهار میخوری؟ برای درست کنم؟ الان ناهار درست میکنم. مونم از مدرسه میاد مگه نه؟ آرومتر. خاله خب بگو ادامه داستان چی بود؟ چند روزی به ازدواج مبشر خان و آبجی سکینه مونده بود. اون سال زمینای مبشر خان محصولات خوبی داشت. وقت فروش محصولات رسیده بود. اون روز وایستاده بود و داشت به محصولات نگاه میکرد. بعدش داداش مبشرت احساس کرد که یه دختری دوون به سمت رودخونه میره. خیلی عجیب بود. اول داداش مبشرت فکر کرده حتما از دخترای روستاست، اما وقتی با دقت نگاه کرده دیده که اون دختر آبجی سکینته. ترسیده بود. لرزون داشت میرفت. انگار نمیخواست کسی ببینش. دیدن داداش مبشر؟ اون که زمینای مبشر خانو میشناخت داشت جلوتر میرفت. مبشر خانم از زمینا بیرون میزنه و میره دنبال اون. آبجی سکینه هم داشته پشت سر خودشو میدیده که کسی دنبالش میکنه یا نه. اون وقت کنار رودخونه یه باغ مخفی وجود داشته. از اون باغ مبشر خانو دیده که ماشین آقام اونجاست. مبشر خان به دلش شک افتاده. چند دقیقه اونجا منتظر میمونه. بعد با یه صحنه خیلی عجیب روبرو میشه که آبجی سکینه به سمت آقا اورنگ میره. خب این یعنی همه تقصیرها از آبجی سکینه بوده؟ نه خیر، اینجوری به نظر میرسید، اما اصل ماجرا یه چیز دیگه بود. گمشا چی رو داری میبینی؟ این دختر چه تقصیری داره؟ دوغ میخوری؟ شیما برای شاسیب دوغ بیار. من دوغ نمیخوام. بخور، عصبانیتت آروم میشه. ازتون یه چیزی پرسیدم. تو خونه مبشر رفته بودی؟ شما از کجا فهمیدین؟ از من چیزی مخفی نمیمونه، چون دشمن داریم. راستش فرستاده بودم مراقبت باشن، گرچه کسی جرأت نداره بهت چپ نگاه کنه. من خودم یه چیزایی رو فهمیدم. تقصیر از خود داداش اورنگ بوده.